سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من مرزیه هستم. با یه قسمت دیگه در رابطه با مهاجرت قانونی در خدمتتون هستم. قراره من یه سری ویدیو یعنی یه پلیلیست درست کنم در رابطه با مهاجرت های قانونی، یعنی ویزاهایی که قانونی میتونین بگیرین و بیاین توی کشور اروپایی، حالا یا هر کشور دیگه ای. انواع ویزا رو تو ویدیوهای قبلی من توضیح دادم که چه مدل ویزاهای قانونی وجود داره که شما میتونید از طریق اونا اقدام کنید. تصمیم گرفتم بیام ویزاهای مختلف رو یکی یکی توضیح بدم و مزایای اونا رو و مسیری رو که در موردش میتونید اقدام کنید رو براتون توضیح بدم و اگر بتونم کسایی رو که با این مدل ویزاها اومدن هر دفعه بیارم که به صورت تجربی هم اونا تجربه هاشون در اختیارتون بذارن، شاید به دردتون بخوره. این قسمت میخوام در مورد ویزای تحصیلی صحبت کنم. اول مزایاشو میگم، بعد مراحلش. ویزای تحصیلی همونجوری که خودتون خب قطعا میدونید، ما خیلی جوان تحصیل کرده توی ایران داریم که شاید مثلا بخوان از طریق مهاجرت به کشور دیگه برن ادامه تحصیل بدن و علاقه دارن که توی دانشگاه‌های معتبر ادامه تحصیل بدن، طوری که هم سطح علمیشون بره بالاتر، هم با مدرک معتبرتری بتونن فارغ التحصیل بشن و شروع به کار کنن. اولین مسئله که تو مهاجرت تحصیلی پیش میاد مزیتایی که داره، یکیش اینه که دسترسی راحت‌تری دارید به آموزش بهتر و گرفتن مدرک معتبرتر. مثلا میتونید استادای درجه یکی داشته باشید، یا اینکه مثلا امکانات آموزشی بهتر، منابع علمی پیشرفته تر رو شما میتونید تجربه کنید توی ویزای تحصیلی. دومین مسئله از تنوع رشته‌های مختلف، رشته‌های تحصیلی که شما میتونید توش تحصیل داشته باشید. رشته‌هایی که شاید تو ایران اصلا نباشه، یا اگه باشه تحصیل کردن توی اونی کمی سخت باشه، یا خب کیفیت خوبی ندارن دیگه. خیلی رشته ها هست که خودتون هم میدونید اینجوریه. سومین مسئله فرصت شغلی بهتره که شما طبق اون مدرک معتبری که از دانشگاه معتبر میگیرید قطعا کمپانیای بهتری با شما قرارداد میبندن و شروع به کار میتونید بکنید. مسئله بعدی که خیلی مهمه رشد شخصیتیه. بچه‌ها توی مهاجرت خیلی میتونید رشد شخصیتی خوبی داشته باشید و میتونید برای زندگیتون خیلی قشنگتر تصمیم بگیرید. شاید اونایی که مهاجرت نکردن اینو نمیدونن، ولی خیلی میتونه به آدم کمک کنه مهاجرت. مسئله بعدی تجربه زندگی کردن تو کشورهای دیگه است و اون حالت نژاد پرستی که تقریبا هممون داریم رو میتونه خیلی کمتر کنه، چون تو کشورهای دیگه ما با همه مدل آدمی از کشورهای مختلف میتونیم ارتباط بگیریم و از این طریق خیلی راحت تر میتونیم اینو درک کنیم که واقعا آدم ها هیچ فرق نمی کنن از نژادهای مختلف و متاسفانه ما یه مقداری اون نژاد پرستی رو داریم. بریم سر مراحل اخذ ویزای تحصیلی. بچه اولین قدم برای این مدل ویزا، البته برای آقایون، اینه که باید تکلیف سربازیشون مشخص باشه. یعنی شما باید اون حالا یا معافی گرفته باشید یا سربازی رو خریده باشید، یا حالا من نمیدونم هر چیزی که هست باید تکلیف اون سربازی مشخص شده باشه و فکر کنم بهش میگن سرباز فراری. شما سرباز فراری نباشید، ولی این فقط برای آقایونه این مرحله. مرحله بعدی اینی که شما توی ایران مدرک دانشگاهیتون رو تو هر مقطعی که تموم کردین اینو چیز کنید، آزادش کنید. یعنی دیگه شما رسما دانشجوی که اون کشور نباشید، یعنی دانشجوی ایران نباشید. و مرحله بعدی گرفتن آیلز یا تافل. تو بعضی کشورها آیلز میخواد، بعضی کشورها تافل میخواد. این بستگی داره به کشوری که شما میخواین اقدام کنید برای ویزا. این خیلی مهمه که شما یکی از این دوتا مدرک رو داشته باشید. و مرحله بعدی اینه که شما اون کشوری رو که میخواید اقدام کنید برای ویزا چک کنید که ببینید اون رشته ای رو که میخواید توش تحصیل کنید داره یا نه، و اون رشته تحصیلیتون رو تو هر کشوری که اونو تدریس میکنه چک کنید که ببینید کدوم کشوره و اون کشورها رو در نظر داشته باشید.
مرحله بعدی اینه که با اساتید اون دانشگاهایی که پیدا کردید شروع کنید به مکاتبه. یعنی چی؟ یعنی شما از طریق ایمیل به اونا اعلام میکنید که من میخوام توی این رشته تحصیلی شروع به تحصیل کنم و مدارکتون هم باید چیا باشه؟ مدارک تحصیلی، ریز نمراتتونه، نمره زبانتونه، حالا اون آیلتس یا تافلی که گفتم اونه، و یه دونه اظهارنامه بهش میگن، یا یه دونه چیز داره که خودتون رو معرفی کنید، هدفاتون رو بگید، این که بعدش میخواین چی کار کنید. و خیلی مهمه که تو اون تاکید کنید که شما میخواید بعد از تحصیلتون، حالا درستون که تموم شد، برگردین به کشورتون، یا اگه نمیخواین برگردین یه دلیل قانع کننده براشون بیارید که میخواید مثلا تو اون کشور بمونید. و بهتره که شما اصلا نگید میخواین تو اون کشور بمونید. حالا بعد که اومدین بعد دیگه حالا اون پروسش فرق میکنه، ولی برای اکسپتی بهتره که اصلا نگید که میخواین اون کشور بمونید. تو مدتی که شما با اساتیدتون مکاتبه کردید، یه تایمی این وسط میمونه، چند روز خالی میمونه تا اونا به شما جواب بدن. تو این تایم حتما باید مدارکی رو که برای سفارت بهش نیاز دارید آماده کنید. حالا اون مدارک چیه؟ همون مدارک تحصیلیتونه، ریز نمراتتونه و پاسپورت، یه پرینت حساب بانکی، اینکه حساب بانکیتون چجوریه و شما پس هزینه های اون کشوری که توش میخواین درس بخونین بر بیاین. این خیلی مهمه که از نظر مالی بدونن که شما وابستگی دارین، وابستگی به اون کشور ندارید و مثلا میتونید هزینه های خودتون رو بدین. و یه پولی رو اینا 2 ماه توی حسابتون بلوکه میکنن. بستگی داره که تو اون الان نمیدونم چقدر باشه، ولی من پارسال یادمه مثلا یکی از دوستان میخواست اقدام کنه، تقریبا 1 میلیارد و 300 بود به پول ایران. اونو نمیدونم چقدره، چون برای کشور مختلف متفاوته. و این پول رو 2 ماه تو حساب بلوکه نگه میدارن و شما نمیتونید بهش دست بزنید و پرینت اون حساب هم باید باشه. و چیز دیگه ای که باید داشته باشید همین، اینا رو آماده میکنید. اینا رو هم به زبان فارسی باید داشته باشید، هم ترجمه شدهش، یعنی ترجمهش کنید و برای سفارت آماده نگه دارید. وقتی که به شما جواب میدن این استادا و اوکی رو گرفتید، این ایمیل اوکی گرفتنه رو، اکسپتی رو، با همه این مدارکا از سفارت همون کشور یه نوبت میگیرید. یعنی اینجوری نوبت گرفتنش هم که شما باید برید توی سایت اون سفارت، یه دونه فایل برای خودتون باز کنید، فایل دانشجویی تو خود گزینه‌هاش هست، فایل دانشجویی باز کنید و تمام مدارک رو اونجا آپلود کنید. اینا چک میکنن مدارک شما رو، به شما نوبت سفارت میدن. زمانی که اینا رو فرستادید بر سفارت، منتظر میمونید تا جواب سفارت بیاد. جواب سفارت که اومد، به شما یه نوبت میده. بچه یه سری دفاتر، یه سری کشورها دارن، همه کشورها یه سری دفاتر دارن که اینا، من اسمش الان یادم نیست چیه، یادم رفت دیگه، پیر شدم. اینا کارهای سفارت رو انجام میدن، ولی شما نیازی نیست برید توی سفارت اون کشور. این دفاتر یه سریاشون، یه سری کشورها هستن تو تهران دارن ولی یه سری کشورها ندارن. مثلا یوکی داره تو تهران، یعنی شما نیاز نیست برید سفارت انگلیس توی ترکیه یا دبی یا حالا هر جای دیگه، توی تهران هست، ولی یه سری کشورها ندارن. اول چک کنید که ببینید دارن یا نه. اگه داشتن خوب، خیلی بهتر. میرید مدارکتون رو تحویل میدید، بعد اینا به شما میگن که بذارید که ما چک کنیم. چک میکنن مدارکتون رو، همه چیزاتون رو چک میکنن. هر چقدر روی این جمع‌آوری مدارک دقت بیشتری داشته باشین، احتمال ریجکت شدنتون کمتر میشه و امکان اینکه اکسپت بشین بیشتره. زمانی که اینو فرستادین و منتظر جواب میمونین، وقتی اینا به شما جواب دادن، یه نوبت برای شما میذارن که میرید برای انگشت نگاری و عکاسی چهره. میرید اونجا، یه افسر هست باهاتون مصاحبه میکنه و سوال خاصی هم نمیپرسه، فقط به شما میگه که برای چی میخواید برید اون کشور. میگید مثلا برای تحصیل و اسم و فامیل و اینا رو میپرسه. بیشتر مسئلهشون همون اثر انگشت و عکاسی چهره است که اون عکس رو برای آیدی کارتتون و ویزایی که تو پاستون میخوره نیاز هستش.
برمیگردین. اگه اکسپت بشید، اگه قبول بشید، این سفارت به شما ایمیل میزنه که شما قبول شد، مدارکتون رو برای ما بفرستید. شما از طریق دفترهای هواپیمایی مدارکتون رو براشون میفرستین، یعنی پاسپورتتون رو میفرستین، ویزا رو میزنن توی پاستون و برای شما ارسال میکنن. اینجاست که دیگه شما قبول شدید و میتونید برید بلیط رو تهیه کنید و برید اون کشور مقصد. اولین کاری هم که توی کشور مقصد میکنید اینه که برید آیدی کارتتون، البته انگلیس آیدی کارت، کشور دیگر رو نمیدونم اون مدرک چیه، مثلا تقریبا کارت ملی خودمون همچین چیزی، یه کارت شناساییه. میرید از پست آفیس همون کشور میگیریدش، بهتون میگن کدوم مثلا پست آفیس برید و به دانشگاه خودتون رو معرفی میکنید و بقیه کارا. من قراره یکی از دوستانی رو که از طریق ویزای تحصیلی اومده قسمت بعدی باش مصاحبه کنم و ویدیوشو آپلود کنم و اون به صورت تجربی همه راه ها رو میگه. من اینا رو تجربهش رو نداشتم ولی حالا اینا رو با تحقیق و اینا حالا متوجه شدم، برای شما گفتم، ولی اون به صورت تجربی براتون توضیح میده. من یه بار دیگه مرور میکنم مراحل رو به صورت خیلی خلاصه. بچه لطفاً اول لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. من نمیخوام بگم خیلی زحمت میکشم اینا، چون اصلا دلم نمیخواد بحث این موضوع باشه، هیچ منتی نیست، وظیفه‌مو دارم انجام میدم چون خیلی دلم میخواد کمک کنم. ولی لطفاً لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، کمک میکنه که کانال من دیده بشه و آدمای بیشتری بتونن ازش استفاده کنن. خب قطعا برای منم بهتره. خب مراحل اول پشت سر هم میگم به ترتیب. اولین مرحله آزاد کردن مدرک تحصیلی. دومین مرحله برای آقایون روشن کردن تکلیف سربازی که حالا اون میخواد چجوری باشه رو من نمیدونم، ولی اون باید مشخص باشه تکلیف سربازی. سوم داشتن مدرک آیلز یا تافل. چهارم پیدا کردن دانشگاه و اساتید مربوط به اون رشته تحصیل. پنجم ایمیل زدن و مکاتبه با اون استادای اون دانشگاه ها. ششم جمع‌آوری مدارک مورد نیاز برای ارسال به این اساتید. هفتم مرحله ترجمه مدارک. هشتم اقدام برای گرفتن نوبت از اون سفارت مورد نظرتون. نهم پیدا کردن سایت اون کشور، سایت سفارت اون کشور و باز کردن فایل دانشجویی و آپلود مدارکتون به اون سایت. دهمین مرحله که من اونجا یادم رفت براتون بگم اینه که هزینه هایی که توی سفارت نوشته شده، هزینه های ویزا رو حتما باید پرداخت کنید و رسیدش رو براشون آپلود کنید. و بچه این هزینه ها حالا هر چقدر که هست بستگی به حالا اون کشوری که میخواید برید، هر هزینه‌ای رو که سفارت بگیره اگر خدای نکرده ریجکت بشین بر نمیگرده بهتون و اون هزینه ها رفته. امیدوارم که به دردتون خورده باشه و امیدوارم که هر کدوم تو هر جایی که هستید، تو هر مقطعی که هستید بتونید همون جوری که دلتون میخواد ویزا بگیرید و مهاجرت کنید و امیدوارم اصلا انقدر شرایطمون خوب بشه که نیازی به مهاجرت نداشته باشیم. دوستتون دارم. خداحافظ.